بعضی برنامه‌ها 2-3 ساعت وقت دارن حرف بزنن و صحبت کنم. ما برنامه محدود میشه و متاسفانه وقت کم. بریم پلیبک شماره 4 رو ببینیم. یک مستندی است و بعد دعوت میکنم از تهیه کننده این مستند که با هم به گفتگو بشیم. نبوده یه فیلمی که ساخته شد و هیچ وقت پخش نشد. این هم یه بحث است. از شما تشکر می‌کنم توسی. خیلی خوشحالم که موفق باشید. شماره 4 رو با هم ببینید. تشکر. آجرستان وسیعی است که زنان مهاجر و مادران آواره سرزمین افغانستان زندگی را با تربیت آب و گل و آفرینش خاک‌های خفته زمین تجربه می‌کنند. زنان افغانستان همواره در 2 جبهه متفاوت قربانی حکومت‌های زمان خود شده‌اند. جبهه تجدد طلبان که با تأسی از فرهنگ غرب زنان را از اصالت فرهنگی و فرهنگ برهنگی می کشاندند و جبهه سنت طلبان که با انگیزه های قومی و قبیله‌ای خواستار محکومیت زنان در خانه ها بودند. 20 سال جنگ و کشمکش های خونین در افغانستان آثار و تبعات غم‌انگیزی برای تمام مردم افغانستان بر جای گذاشته است که با تثبیت موقعیت قبیله‌ای طالبان یکی از پیامدهای صریح آن محروم شدن زنان افغانستان از حقوق فردی، اجتماعی و فرهنگی و به ویژه کار و تحصیل است. این در حالی است که در بسیار از خانواده‌ها با قربانی شدن پدران وظیفه نان آوری و سرپرستی خانه به دوش زنان و مادران سنگینی می کند. میهن فدایت جان من، میهن فدایت کار کردن مثلا از صبح زود ملازم ما بیم تا ساعت تا این موقع کار کنیم، این موقع ما ساعت 2 میم تا 10 شام 11 شام کار کنیم. معلومه ظلمه، اما چیکار کنیم؟ با خشتمالی و با پنبه‌چینی و با همین کارهای مثلا سبزی کاری و با هر کار گیرم آمده گفتیم همین رزق حلال باشه دیگه ما باید جون بکنیم با این بچه‌ها.